این قسمت لوله زین کمک فنردار خوبه یا بده؟ اصلا به درد چه مسیرایی میخوره؟ حتی واسه سایکل توریستی و سفر با دوچرخه هم میشه استفاده کرد. تو این قسمت کامل میخوام بهش بپردازم، پس تا پایان همراه ما باشید. تک تک شما پاورکابایی از دوستان حسام هستم از تورباگ، همون توربیک خودمون. دوستان امروز اومدیم با بحث لوله زین های کمک فنردار، ولی قبل از اینکه بریم سراغ بحث اصلی، اگر تا اینجا ویدیو رو لایک نکردید ممنون میشم که ویدیو رو ما لایک کنید و با یک کامنت قلب به ما انرژی بدید واسه تولید ویدیوهای بعدی بهتر و قطعا بیشتر. و اگه دوستانی هم که توی گوگل یا شبکه‌های اجتماعی دیگه ما رو پیدا کردن، ممنون میشم که ما رو سابسکرایب کنن یا ما رو فالو کنن، بستگی داره اینکه آپارات باشه، یوتیوب باشه یا اینستاگرام، که ویدیوهای بعدی ما رو از دست نشون. چنل ما مخصوص دوچرخه سواراست و 0 تا 100 قطعات دوچرخه مربوط به سفر با دوچرخه یا اینکه تعمیرات اون دوچرخه رو ما تو این چنل آموزش داریم. بریم سراغ اصل مطلب. لوله زین های کمک فنردار. این دوچرخه از لوله زین کمک فنردار برند ساتوری داره استفاده میکنه. دوستان این مدل لوله زین رو من داخل بازار از 1,200,000 تا 4,500,000 قیمت کردم که واقعا دیگه یه سریشون دیگه قیمت خیلی گزافی بودن و لازم دیدم واسش یه ویدیو درست کنم. چرا؟ چون خیلیتون سوال پرسیده بود که این سیستم تعلیق 1 سانتی یا حتی شما بگو 5 میلی به درد ما داخل مسیر میخوره و میتونه داخل سفر درد کمتری به باسنمون وارد کنه، سفر راحتتری برای ما داشته باشه. به خاطر همین ناچار شدم این ویدیو رو براتون بسازم. از اعلی حضرت با تزوی برش وقت بذاریم. خب میرسیم سراغ مزایاش. یکی از مزایاش فقط همون بحث سیستم تعلیق خیلی کوچیکه که به شما نیم میل اینطورا هست که مثلا نیم میل اینطورا به شما سیستم تعلیق میده و بالا پایین میکنه. حالا دوستانی که میتونن زینهای راک براس یا شاین تور هم بندازن روش، واسه شون نسبتا خوبه. ولی برای کجا خوبه؟ من اینو به هیچ عنوان حتی برای مسافت‌های کوتاه هم توصیه نمی‌کنم. ولی دوستان که خیلی اصرار دارن که آقا اینو میخوام من داشته باشم، حداقلش یا حد اکثرش رو بگم بهتره، حد اکثر برای مسافت‌های روزانه 10 کیلومتر یا 5 کیلومتر. خب که اونم مطمئن باشید آسیبش رو به بدنتون میزنه. اگر از نظر من باشه این کلاً منسوخ شده است و به هیچ دردی نمیخوره. حالا چرا منسوخ شده است؟ شما دقت کن، لوله زین کمک فنردار فرمون پروانه‌ای که این لینکش این بالا براتون گذاشتم، قبلا فیلمشو براتون گرفتم. لوله زین کمک فنردار چرا شرکت‌ها و برندهای روز دنیا نمیان اینا رو تولید کنن؟ چرا شرکت شیمانو نمیاد همچین لوله زینی بزنه؟ چرا اسرام نمیاد بزنه؟ چرا خیلی از برندهای دیگه که دارن دوچرخه‌های تورینگ تولید میکنن نمیان رو دوچرخه‌هاشون نصب کنن؟ خب یه دلیل داره دوستان و مهمترین دلیلش آسیبی که این لوله زین کمک فنردار داره به زانوی شما میزنه. حالا چرا به زانوی شما؟ در ادامه با هم بهتون نشون میدم که این چه آسیب وحشتناکی در دراز مدت حتی واسه استفاده 5 کیلومتر یا 10 کیلومتر شهری داره. واسه کسی که سایکل توریست داره روزی 50 کیلومتر 100 کیلومتر داره رکاب میزنه که آسیبش خیلی وحشتناک و گاهن جبران ناپذیره. حالا چرا؟ شما با متر بهتون نشون میدم. اینو میارم انتهای انتها، از سطح زین تا نوک پنجره کاب 90 سانته. شما وقتی دوست عزیز، دوستانی که حرفه‌ای سوارن قطعا میدونن وقتی بایک فیت میرن، خب بایک فیتینگ میرن، مراکز بایک فیتینگ حرفه‌ای مثل دوست عزیزمون آقای صمدی که حتما لینک چنل اینستاگرامشون رو داخل دیسکریپشن براتون میذارم. اونا یه حرکت خیلی قشنگی میکنن، لوله زین رو اندازه میزنن، میگن آقا، بعد اینجا یه خط میزنن، میگن آقا لوله زین شما از این پایینتر و بالاتر نهید حتی 5 میل. حالا چجور تشخیص میده که اون لوله زین سایز شماست؟ با چندین دوربین اطراف شماست که دوچرخه رو میزنن روی ترینر و به شما میگن رکاب بزنید و داده های کامپیوتری به کمک اون دوربین ها بدن شما رو اسکن میکنن و زاویه زانو، زاویه کمر، زاویه آرنجا، همه اینا رو بررسی میکنن و بهتون میگن فرمون باید کوتاه بلند شه، زین عقب و جلو شه، زین کج و راست شه یا ارتفاع زین بالا پایین شه و هر چیزی که فکرشو بکنید توی بایک فیتینگ مطرح و بررسی میشه. خب دوستان، اختلاف زین چه تأثیری روی فرمون شما داره؟ شما اگه این 5 میل بیاد بالا یا پایین تأثیری داره که به عنوان مثال توی همین کلیپی که دارید میبینید زاویه زانوی شما میتونه خیلی کشیده بشه یا اینکه میتونه خیلی بسته بشه که در هر دو صورت به زانوی شما آسیب جدی میزنه که اینو واقعا باید در نظر بگیرید. یکی دیگه از مسائلی که خیلی دوست دارم بهتون بگم و خیلی دارم داخل شهر میبینم که دوستان دارن استفاده میکنن، روکش زینهای پدداره.
اونم لنگه همینه. خب اونم تأثیر داره داخل مسئله بایک فیت شما و دوچرخه رو برای شما از بایک فیت خارج میکنه و آسیب به زانوهای شما میزنه. و یه چیز کاملا واضحه، اگه خوب بود برنده روز دنیا ازش تولید میکرد. یه سوالی که خیلی از دوستان میپرسن، میگن آقا ما تو دوچرخه‌های فول ساسپنشن که داریم میبینیم، دوچرخه‌ای که کمک فنر وسط دارن، سیستم تعلیق وسط دارن، زین داره بالا پایین میشه و اینا، خب چرا تو اونا آسیب نمیزن؟ دوست عزیز، شما توی دوچرخه‌های فول ساسپنشن همونطوری که دارید الان داخل این ویدیو می‌بینید، مثلث جلو از مثلث عقب جداست و به کمک یک لولا و یک کمک فنر داره سیستم تعلیق رو واسه شما انجام میده و ضربات رو دفع میکنه، ولی به هیچ عنوان فاصله زین تا مهره توپیتنه یا پنجره کاپ هیچ تغییری نمیکنه و یک فاصله کاملا ثابته و صرفا داره توقه داره عقب و جلو میشه و ضربات رو میگیره. حالا من قسمت منفیشو بهتون گفتم، قسمت مثبتی هم نداره که واقعا بهتون بگم. حالا گاهن اینقدرم هزینه دوستان میکنن و نصب میکنن روی دوچرخه‌شون. در نهایت انتخاب با شماست که این کمک رو نصب کنید روی دوچرخه‌تون یا اینکه روی دوچرخه‌تون نصب نکنید. امیدوارم که این ویدیو به درتون خورده باشه. مرسی که مثل همیشه با لایک و سابسکرایب و کامنتاتون ما رو حمایت کردید. دمتون گرم. تا ویدیو بعدی، بدرود.